زرتک کر لچیای زرتک جی ام بجیم بریا سردان خواج بوی وی درب که در نوا بجین پنگاوا یکم یا گهشتنا سروک فرانسوا آلاند جماره اکا زاروکین شهیدین پیشمرگی حاضر بون جبوی پیشوازی کرنه گل وانج دا دیکا عایشه و که نازناوی جالی سروک هرما کردستان و هاتیه دانین دیکا شهیدان پیشوازی لیکر افجی وینین راستا خونه دناوا نویسنگه طیبتا سروک وزیری هرما کردستان دناوا و نویسنگه دا ایدی جوین دست بکریه دناو برا هر دو شان دادا بله تماشاگران جدید نوا جوین دا وکیاتی دیار کردن شانده طیبتی هرما کردستان دنوا یعنی جوین دا حاضر بون به سروک هرما کردستان مسعود بارزانی گلیش دا کنیم شنگالی وزیر نافخه راسا سروک حکومت هرما کردستان نیچیر وان بارزانی راسا راوشکار انجمن آسایش هرما کردستان مسعود بارزانی دنوا جوین دا حاضر بونه جالی دنجی و ایدی شانده طیبتی ولایت فرانسه سروکاتی فرانسوا اولاند سروک کمر فرانسه راسا دیگل وی شانجدا جون فلودریان حاضر بوده و که وزیر براوانی فرانسه اف جوینه دنوا جوین دا کو بری نها اف جوین هاتیا دست بکرن پشتی جوین جیب داویته ایدی دیارین اف جوین چند دی دست بب که اف جوین پشتی بدایی وره دنوا هر وی نویسنگه دا کنگره روزنامه‌نویسیت نیفبرا سروک هرما کردستان مسعود بارزانی راسا سروک کمر فرانسه فرانسوا اولاند و دست بب که بله تماشاگران جای دیجوکی دیار جالیه کی و شانده طیبت هرما کردستان جالیه که دنجی و شانده طیبت ولایت فرانسه حاضری نواوی جوینه بوینه زیادتر بحثا روشا نها و پیشدچونین هزین پیشمرگی هراس ارتش عراق اجده تکرن برانبری شر روبروبونا چکدارین داعش کو البری دو ساعتان جیدی هر دو آلیان سردانا چه زرتک کرد و که خالقا سرکه یا روبروبونا چکدارین داعش جبال هزین پیشمرگی و دستمان وی بجنوی نافتیج دایدی هزین هفت پیمانم بفروکین خوبه چک دارن داعش بردمان کردن و فرانسه جوکه ولایت که کاریگر دن آوا هزین هفت پیمانان دا به سرکاتی امریکا ده بجداری وان بردمانان بو جالیه که دن جیول سرعت جماره که شهرمندان جبوی عراق طیبتی باشوری کردستان هنارتبون جماره شهرمند جید گه 501 شهرمندین سربازی کو شهرمندی هراسا راهنان به ارتش عراق هراسا هزین پیشمرگی دما بریدا کرینه ایروجی تکذیل سروی که هاتی کردن هنارتنا وان آلیکاریان هراسا بردمان کردن چک دارن داعش جبال فروکین فرانسه هراسا زیادتر آلیکاری کردن هراسا شهرمندی جبال فرانسه و دی زیادتر ببد 2017 جبال فرانسه و افجی جزارده و سروک فرانسه فرانسوا اولاند افجی بینیم بری نهانه کل دما گشتنا هر دو شاندان جبوی نویسنگه ها طیبت یا سروک وزیر کردستان نیچیروان بارزانی کو شانده طیبت هرما کردستان هراسا شانده طیبت فرانسه اف جوین نکات جوین دانه جوین طیبتیات نیبر هر دو آلیان دا دست بکریه حتی نه دیار نینه ام اگر هول بدین هفکار خوش من دیار بگیریم بزنین اف جوین هاتیه دیار کردن چند دی بردام با یا جی دیار نبود پشتی جوین جی اف دی اف جه طیبتی پیکانینا کنگره روزنامه‌نویسی بلوگوی بجین سروکاتی هرما کردستان و او کنگره روزنامه‌نویسی بیت پیکانین جالیه کی و الله هرما کردستان گل عراق جالیه کدن جیو یکتی اروپا گل الله فرانسه هاتین دانین نوا جه پیکینانا کنگره روزنامه‌نویسی اف جی جوینه دناور هر دو شاندان دا کوبرین ها دست بکریه جالیه کی و بجین شاند طیبتی هرما کردستان به سروکاتی مسعود بارزانی سروک هرما کردستان راستا شانده طیبتی فرانسه جیب سروکاتی سروکمر فرانسه فرانسوا اولاند اف دست بکریه زیادتر مجارین گرم و که بحث کردن هم لبغداد هم جیل هرما کردستان و بحث للروشا آواره هم به و ایروجی هاتی بحث کردن دیگل سروک فرانسه فرانسوا اولاند آلیکارین زیادتر ین تندرستی ام بیجین ین درمانان دیگل دهاتین جوی کو هم لناوا هرما کردستان هم بین بلاف کردن به سر آواران دا پتوین تندرستی هم جیل عراق او بیشین نافچین زیادتر آواره لهاتین آکنجی کردن او آلیکاری دهنه بلاف کردن مجرد دوم جی شر دجی چک دارن داعش دهتا